امشب در 24 ادامه روند صعودی قیمت دلار در ایران همزمان با سخنرانی پزشکیان علیه آمریکا در مراسم 22 بهمن. تمام توطئه‌های ممکن رو برای به زانو در آوردن این انقلاب برمی‌داره، امضا میکنه، اعلام میکنه. رئیس جمهوری ایران گفته ترامپ حرف از مذاکره میزنه اما میخواد جمهوری اسلامی رو به زانو در بیاره. گزارش ایران اینترنشنال از تلاش جمهوری اسلامی برای گسترش قدرت نرم در غرب. وزارت خارجه بریتانیا میگه نقشی در تأمین مالی شبکه نفوذ حکومت ایران نداشته. و تاکید دوباره ترامپ بر خرید و تصاحب غزه. رئیس جمهوری آمریکا میگه فلسطینی ها رو از غزه منتقل میکنه تا زیبا زندگی کنن. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری ایران در سخنرانیش به مناسبت سالگرد انقلاب 57 با اشاره به گفته‌های دونالد ترامپ درباره مذاکره میگه ترامپ دعوت به مذاکره میکنه ولی همزمان همه توطئه‌های ممکن علیه ایران رو هم امضا میکنه. آقای پزشکیان با فصل الخطاب خواندن اظهارات خامنه‌ای صحبت‌های دونالد ترامپ درباره ایران رو متناقض توصیف کرد. ترامپ میاد اعلام میکنه که من میخوام بیایم گفتگو کنیم. بعد همونجا که میگه گفتگو کنیم تمام توطئه‌های ممکن رو برای به زانو در آوردن این انقلاب برمی‌داره، امضا میکنه، اعلام میکنه و بعد میگه ما اهل گفتگو هستیم. او ادعا میکنه که ایران منطقه رو به هم زده، در صورتی که این اسرائیل که با پشتیبانی آمریکا در منطقه مردم مظلوم غزه رو، لبنان رو، فلسطین رو، سوریه رو، ایران رو، هر جا رو دلش میخواد بمباران میکنه. همکارم سمیرا قرایی هم از واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا بیشتر به ما بگو در مورد واکنش‌هایی که حرفای پزشکیان داشته. فردا در رسانه‌های غربی صحبت‌های آقای پزشکیان پوشش مشخصی گرفته. پوششی است که خب در رابطه با صحبت‌های علی خامنه‌ای هم ما هفته گذشته دیدیم. این دیپلماسی فیک، دیپلماسی جعلی که مورد اشاره آقای پزشکیان قرار گرفته تقریباً تیتر اغلب گزارش‌هایی است که اینجا در ایالات متحده رسانه‌ها انتخاب کردن برای پوشش صحبت‌های او و خب رسانه‌های غربی به نوعی آقای پزشکیان رو صاحب نفوذ و صاحب کلام و قدرت میدونن. زمانی که صحبت‌های علی خامنه‌ای رو چند روز پیش مبنی بر غیر شرافتمندانه بودن مذاکرات پوشش میدادن، گفتن که این صحبت‌ها مغایر هست با اون چیزی که مسعود پزشکیان انجام داده یا آقای عراقچی. در واقع همه این افراد رو رسانه‌های ایالات متحده صاحب قدرت و صاحب نفوذ میدونند و معتقد نیستند که فصل خطاب همون صحبت‌های علی خامنه‌ای. اما در رابطه با کلیت مذاکرات، اگرچه که این صحبت‌ها رو ما امروز از سمت آقای پزشکیان شنیدیم و خب 22 بهمن هم محل بسیار مناسبی، روز بسیار مناسبی است برای اینکه بخوان راجع به عزت و شکوه انقلابشون صحبت بکنن و از این منظر صحبت‌های عجیبی نیست که در روز 22 بهمن آقای پزشکیان بخواد انجام بده. اما از طرفی اگر نگاه بکنیم که آقای ترامپ چه کرده، به رغم این صحبت‌ها نگاه بکنیم در آخرین واکنش‌هایی که آقای ترامپ نشون داده، یک گفتگوی اختصاصی با نیویورک پست کرد که روز شنبه این گفتگو منتشر شد. در رابطه با ایران یک نکته بسیار جالبی داره که متفاوت هست با اون چیزی که در این چند هفته گذشته دیدیم. ما در این چند هفته گذشته، در یک سال گذشته، زمانی که کارزار انتخاباتی آقای ترامپ در جریان بود، مشخصاً راجع به مخالفت آقای ترامپ با برنامه هسته‌ای ایران، رسیدن جمهوری اسلامی به بمب اتم شنیده بودیم. در این گفتگویی که با نیویورک پست انجام داده از یک توافق غیر هسته‌ای آقای ترامپ مشخصاً داره صحبت میکنه. روشن نیست که به چه مواردی داره اشاره میکنه. رسانه‌ها در داخل ایران اخبار کذب و جعلی بسیاری منتشر کردن راجع به خواسته های آقای ترامپ که این خواسته ها هیچ کدام اینجا تایید رسمی نشده. حداقل از سمت وزارت خارجه من مطمئن هستم که این رو تایید نکردند. از ما خواستند که با کاخ سفید در رابطه با محتوای صحبت آقای ترامپ صحبت بکنیم، جواب به ما ندادند. اما آنچه که رسانه‌ها در داخل
داخل ایران منتشر کردن، بخش‌هایش که یک مقدار با عقل بیشتر جور در میاد، گذشته از اون الحاق جزایر سگانه و اینا که مشخصاً روشن هست که کذب و جعلی است، نشون میده که آقای ترامپ به جز هسته‌ای به مسائل دیگر هم نظر داره. چیز عجیبی نیست، در دور اول ریاست جمهوری هم از او شنیده بودیم، منتها در این هفته‌ها اون نوک قله یخ رو ما می‌دیدیم که بیشتر بحث هسته‌ای رو مطرح می‌کرد. الان داریم می‌بینیم که داره راجع به غیر هسته‌ای هم صحبت می‌کنه، دنبال توافق با جمهوری اسلامی بر سر مسائل غیر هسته‌ای است. باز نکته مهم دیگری که در گفتگوش با نیویورک پست وجود داره، بحث این هست که آیا جمهوری اسلامی رو بمباران می‌کنید یا نه، یا اگر که جمهوری اسلامی بخواد فعالیت هسته‌ایش رو متوقف بکنه در ازاش چه چیزی دریافت می‌کنه. آقای ترامپ مشخصاً میگه که ما اونها رو بمباران نخواهیم کرد. آنچه جمهوری اسلامی باید از من انتظار داشته باشه چیز خوشایندی نیست. در ادامه است که میگه که بمباران نخواهیم کرد. اما باز نکته جالبی که داره، این هم جدید هست و پیشتر ما در حداقل سطح زبان از آقای ترامپ نشنیده بودیم، این هست که میگه اگر توافقی نشه اسرائیل به جمهوری اسلامی حمله خواهد کرد. آیا این میتونه به این معنا باشه که اگر جمهوری اسلامی بر اساس این چیزی که در این چند روز دیدیم که مشخصا علی خامنه‌ای میگه مذاکره نخواهند کرد، پزشکان هم امروز تایید کرده، اگر که مذاکره به جایی نرسه ایالات متحده چراغ سبز رو به اسرائیل نشان خواهد داد یا نه برای حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی از جمله، چون اون برنامه هم دقیق روشن نیست که اسرائیل چه چیزی در سر داره. این یک کلیتی هست که در روز 22 بهمن ما داریم میشنویم از سمت مقام‌های جمهوری اسلامی که خب در چنین روزی دارن از عزت و شکوه انقلاب میگن و اینکه ایالات متحده است که میخواد اونها و انقلابشون رو به زانو در بیاره. از سمت ایالات متحده هم همچنان اصرار بر توافق وجود داره. البته مسائل غیر هسته‌ای هم اضافه شده و در همین روز هم هست که ما از اون طرح پنجگانه شاهزاده رضا پهلوی برای بازسازی و احیای ایران و آینده ایران داریم میشنویم. سمیرا، به حرفای شاهزاده رضا پهلوی اشاره کردی، همین کمی پیشتر بیانیه‌ای داده. طبیعتاً سخنرانی آقای پزشکیان هم در مراسم سرنگونی حکومت پیشین ایران هست. شاهزاده رضا پهلوی گفته جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین و ناکارآمدترین روزهای خودش به سر میبره و شرایط منطقه‌ای و جهانی فرصتی تاریخی رو برای تغییر فراهم کرده. آقای پهلوی اما هشدار داده که این پنجره فرصت همیشگی نیست و باید برای آزادی ایران اقدام کرد. او 22 بهمن رو سرآغاز سقوطی دردناک به قعر جهنم جمهوری اسلامی توصیف کرده و گفته این روز در سال 57 ایران رو از مسیر پیشرفت خارج و باعث شد به گفته او امت جای ملت رو بگیره. همچنان با سمیرا قرایی هستیم. سمیرا، بیشتر به ما بگو در مورد اظهارات شاهزاده رضا پهلوی در این روز 22 بهمن. فرد بیانیه‌ای هست که شاهزاده رضا پهلوی منتشر کرده، جملاتی که داره خب جملات جالبی هست. میگه روزی هست که آزادی مردم در ایران فدای دین و مذهب شد و روزی بود این اتفاقی که در 22 بهمن سال 57 افتاد که قبرستان‌ها رو در ایران آباد کرد و باغستان‌ها رو نابود کرد. جملاتی است که شاهزاده رضا پهلوی نوشته، طرحی پنجگانه رو ارائه داده برای اینکه چه بکنیم، چگونه مردم در ایران متحد بشن، در خارج از ایران اپوزیسیون متحد بشن، در کنار هم جمع بشن، بخوان تلاش بکنن برای بازپس گرفتن جمهوری ایران و احیای آینده ایران. نکته در خور توجه این هست که میگه این فرصت برای همیشه باقی نمیمونه. فرصتی که در شرایط فعلی وجود داره، جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین حالت خودش قرار داره، هم به لحاظ لوجستیک نظامی، از بین رفتن سیستم دفاع هوایی جمهوری اسلامی بر اساس چیزی که اسرائیل اعلام کرده که مورد هدف قرار داده، البته به شکل رسمی اعلام نکردند ولی پذیرفتن چنین چیزی رو. بحث دیگه بحث کمبود انرژی هست، کاهش شدید بهای ریال هست. همه اینها باعث میشه که شاهزاده رضا پهلوی از ضعف شدید جمهوری اسلامی بگه و اینکه این فرصت الان که آقای ترامپ هم در کاخ سفید هست برای همیشه باقی نمیمونه و باید اقدامی صورت بگیره برای اینکه آینده ایران در حال نابودی است و همین الان هم شاید تا حدی دیر شده باشه. ممنونم از تو سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. یک روز بعد از سخنرانی علی خامنه‌ای درباره بی‌تأثیر بودن تهدیدهای آمریکا، قیمت هر دلار آمریکا در بازار ایران با 4000 تومان افزایش از 93000 تومان هم عبور کرد. پیشتر هم فقط بعد از برگزاری مراسم تحریف دونالد ترامپ، قیمت دلار در ایران حدود 1500 تومان گرانتر شده بود. غلامعلی حداد عادل، مشاور علی خامنه‌ای، مشکلات اقتصادی و افزایش قیمت‌ها رو توطئه دشمن خونده.
دست دشمن هم خوندیم. میدونیم دلار رو 90 تومن کنه، 80 تومن کنه، 100 تومن کنه، ما میدونیم که کار دست کیه و اینا توطئه است. مردم در این حال که از فشار اقتصادی گله‌مندن، اما دوست رو از دشمن تشخیص دادن. نشونش هم همین حضور امروزشونه در این راهپیمایی. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ با ماست. خانم بازوبندی، پیش از اینکه دو طرف هیچ واکنش عملی به احتمال مذاکره یا عدم مذاکره نشون بدن، به نظر میرسه که بازار در ایران خیلی سریعتر از هر کس دیگری واکنش نشون داده و همینطور سیل نزولی سعودی دلار رو داریم میبینیم داره به آستانه 95,000 تومان میرسه. بله درسته. خب طبیعتا این اتفاقات اخیر بی تاثیر نبوده، ولی پیش بینی این که دلار همچنان قیمتش افزایش پیدا کنه و ریال کاهش پیدا کنه و وضعیت اقتصادی وخیم‌تر بشه خیلی کار سختی نبود. با اون وضعیتی که در داخل کشور وجود داره، حالا آقایون تمایل دارن از کلمه ناترازی استفاده کنن. به نظر من این کلمه خیلی توصیف وضعیت کنونی نیست. یعنی کمبود انرژی، بحران نقدینگی که وجود داره در کشور، خب مسئله جدی. حالا این اتفاقات هم قطعا به قضیه دامن زده. این مورد دیگه هم که وجود داره که به هر حال اون ساختار خیلی بلبشوی اقتصادی که آقایون در این سالها درست کردن، به اصطلاح برای دور زدن تحریم ها، برای عملاً برای پر کردن جیب خودشون، هم به این قضیه قطعا دامن زده. امروز من همین تقریبا 1 ساعت پیش از اینکه بیام خدمتتون میدیدم که تو اخبار شبکه‌های عربی مثل شبکه الحدث این خبر رو کار کرده بود که یک چاپخانه‌ای رو در سوریه کشف کرده دولت جدید سوریه که دلار تقلبی و دلار جعلی اینها چاپ می‌کردن و به داخل بازار می‌فرستادن. خدا میدونه که واقعا سوریه در این سالها که حیات خلوت جمهوری اسلامی بود چه کارهای این چنینی هم انجام شده. خب اون هم به هر حال یک نقشی میتونه داشته باشه. من نمیگم حالا تمام دلارهایی که در داخل وارد بازار ایران میشد جعلی هست، این منظورم نیست. میخوام بگم به هر حال داشتن اون کریدور اقتصادی، داشتن اون کریدور مالی از مسیر سوریه و به لبنان و اون مثلا ساخت و ساز اقتصادی که دولت جمهوری اسلامی ایجاد کرده در این سالها، اون هم قطع شدنش قطعاً بدون تاثیر نیست. آیا واقعا در کوتاه مدت چیزی در دست مقامات دولت ایران هست که بخوان این رشد افسار گسیخته رو کنترل بکنن؟ نه، بعید میدونم. من فکر میکنم که الان دیگه وضعیت به جایی رسیده که از لحاظ داخلی و اقتصادی خیلی وخیمه. وضعیت بین‌المللی هم قطعا خیلی داره وخیم‌تر میشه. یعنی اگر که شما نگاه کنید در طی این 1-2 دهه گذشته یه دوره‌ای بود که اینها اومدن همون شبکه قدرت نرمی که شما در خط خبرها بهش اشاره فرمودید اینها رو راه انداختن در مؤسسات مختلف بین‌المللی که همه رو تشویق کنن، سران کشورهای مختلف رو قانع کنن که با ایران توافق هسته‌ای ببندن. از یه طرف دیگه اومدن خود آقای ظریف به این مسئله اشاره اذعان کرد که سیاست دوگانه میدان و دیپلماسی رو پیش بردن دیگه. با اومدن دوباره آقای ترامپ کلا حوصله اینجور کارها رو نداره. این آدم خیلی سیاه و سفیدیه. فعالیت‌های خاکستری خیلی مورد علاقه دولت جمهوری اسلامی بوده. دیپلماسی خاکستری که دولت جمهوری اسلامی همیشه دنبالش بوده که نه به عهده بگیره کارهایی که انجام میده و نه قطع کنه اون کارهایی که انجام میده رو، یعنی استخون لای زخم به قول خودمون به طور عامیانش. آقای ترامپ حال و حوصله این کارها رو به نظر میاد نداشته باشه، به خصوص در این دور دوم با این وضعیتی که اومده. الان 2 هفته بیشتر نیست که توی کاخ سفید ولی ببینه که چه تغییرات، من نمیگم خوب یا بد، اصلا منظورم نیست که حالا کارشون درسته یا غلط، ولی تغییرات خیلی شدیدی رو ایجاد کرده. آدم طوفانی یا آدم دوست داره غیر قابل پیش بینی باشه، دوست داره سیاه و سفید عمل کنه. با این وضعیت فکر می‌کنم دولت جمهوری اسلامی تا حالا با یه همچین طرفی مواجه نشده بود. یعنی اروپایی‌ها، رئیس جمهورهای قبلی آمریکا همه علاقه به مماشات، علاقه به حالا یه ذره لفتش بدن، یه ذره صبر کنن، یه ذره تحمل استراتژیک به خرج بدن، اینها همه به نفع جمهوری اسلامی در دراز مدت انجام شده بوده. الان به نظر میاد که آقای ترامپ خیلی علاقه به این کارها نداره و طبیعتاً وضعیت داخلی اقتصادی هم حالا اصلا جدای از مسئله بین‌المللی خیلی وضعیت پیچیده است. یعنی اون ساختار بسیار بسیار پیچیده، بسیار بسیار فاسد، ناکارآمد در داخل کشور واقعا راه برون رفتی به نظر نمیاد که در میان مدت هم حتی براش وجود داشته باشه، مگر اینکه اصلاحات خیلی اساسی شکل بگیره. ممنونم. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از هامبورگ. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و روابط بین الملل از کلگری هم
به ما پیوستن. آقای رجبی، در این یکی دو روز گذشته همه میخوان سعی بکنن رمزگشایی بکنن از حرفای خامنه‌ای که آیا تکنیک و تاکتیک چانه زنی او هست یا واقعا به کل داره میزنه زیر میز و امکان مذاکره با آمریکا رو کاملا منتفی میبینه. درود بیکران. برمیگردم و دوباره میگویم که علی خامنه‌ای رو خیلی بعضی از کارهاشو دنبال دلیل نباید بود، گرچه افکار خودش میره بعضیاش به شخصیت اون برمیگرده، حالا مسائل مختلف شخصیتی اون، اما این من اون روزم عرض کردم من بلوف میدونم این حرکت رو. اشاره هایی هم داره. علی خامنه‌ای ایدئالش چیه؟ علی خامنه‌ای ایدئالش برجام بسیار براش مهمه. بارها گفتم این بازی که ظریف و اینها هم بازی خودشه، اصلا اوست که اینها رو میفرسته این برام. اونی که الان برجام ناراحته خودش میگه آقا وزارت امور خارجه کاری نمیتونه بکنه، بالا دستی ها انجام میدن. اما او الان میخواهد اون میگه که نه جنگ میشه نه مذاکره میکنیم. میگفت الان تو جنگه باش یه کشتی گرفت با اسرائیل، خیلی کار براش سخت بود. الان میدونه که اون شرایط رو نداره. از اون ور میگوید ترامپ هم خیلی نمیتونه انجام بده. او این حرف رو میزنه که نشون بده که گویی زده زیر میز تا اونها به اون مذاکره‌ای که علی خامنه‌ای میخواد که بیان حالا یه چیز شبیه برجام برگرده. یه حرف مهمی میزنه علی خامنه‌ای، میگه اگر تهدید کنید تهدید میکنیم، اگر بزنید بزنیم. میدونید این یعنی چی؟ یعنی اون وعده صادق 3 بسته شد. یعنی او دارد میگوید که قبلش خب میگفتن ما میزنیم، یا این داره تازه یه پیش شرط به اونها هدیه میده تو حرفش. فکر میکنم اون طرفا هم فهمیدن آقا ما کار به شروع نخواهیم کرد، او شما اگر زدید ما میزنیم. که بعد ترامپ گفتش که پس اسرائیل بمبارونتون نمیکنه اگر بیاد مذاکره کنید. به نظرم علی خامنه‌ای چیزی که نیاز داره وقت میخواد برای اینکه بخواد کلاهک‌های هسته‌ای رو به یک جای خیلی بزرگی برسونه، نیروهای نظامیش رو شبه نظامی رو دوباره سازماندهی کنه و بخواد آمریکا رو برگردونه به اون چارچوب مذاکرات. برای همین فکر می‌کنم تا این مرحله رفته و او چیزی که میخواد اینه که نه به وقت رو بگیره، حالا یا با اون مذاکره برای مذاکره یا در حالت نه صلح نه در جنگ. اما این نکته آخر چیزی رو که علی خامنه‌ای اونجا داره اشتباه، مثل همیشه اشتباه میکنه، اشتباه محاسباتیه که داره. او بسیار مهمه براش به اینی که فکر میکنه که آمریکا یا کشورهای دیگه امکان کاری غیر از موشک زدن به جمهوری اسلامی یا حمله شبیه عراق ندارن. او مسائل دیگر رو شاید خیلی نادیده میگیره. نکته آخری که تند بگم اینه که علی خامنه‌ای تا الان فکر میکنم تا الان با اون جنگی که با ترامپ داشته قافیه رو فعلا باخته. آقای شهید ثالث، شما چه فکر میکنید؟ آیا این قمار خامنه‌ای میتونه واقعا براش زمان بخره یا اگر واقعا وارد مذاکره نشه اونطوری که دونالد ترامپ غیر مستقیم گفته ممکنه با بمباران اسرائیل روبرو بشه؟ ببینید آقای خامنه‌ای یک هفته قبل از این داستانی که صحبت بکنن که ما مذاکره عاقلانه و شرافتمندانه نیست، تقریبا مجوز مذاکره با آمریکا رو صادر کرد. تو اون سخنرانی که اگر یادتون باشه گفت زمانی که داریم مذاکره میکنین چشمتون باز باشه، ببینید با کی داریم مذاکره میکنین و اسیر لبخندهای اونها نشین، چون پشت اون خیانت و به اصطلاح بدتینتی نهفت. اونجا این به اصطلاح نه تنها من، شاید تمام کسایی که دستن در کار بودن معتقد بودن که خامنه‌ای مجوز مذاکره با آمریکا رو در صورتی که تو دوره اول ترامپ میگفت ما با هر کس مذاکره بکنیم با این دولت و این آدم مذاکره نخواهیم کرد، صادر کرده بود. بعد از اینکه ترامپ این مموراندوم رو، این به اصطلاح یادداشت امنیت ملی رو منتشر کرد که درش یک سری خواسته هایی بودش نسبت به ایران و یک سری بازگشت سیاست حداکثری بود، خامنه‌ای در این موقعیتی قرار گرفت که باید موضع میگرفت و موضعی که گرفت همین بود که مذاکره شرافتمندانه عاقلانه نیست. به نظر من ترامپ همونجور که بارها گفته و در تروث سوشال که پلتفرم خودش هستش مطرح کرده، بارها دنبال یه توافق هسته‌ایه
مسائل دیگه چرا مطرح نیست برخلاف اون چیزی که شاید خیلی‌ها فکر میکنن توی مموراندوم نوشته شده؟ اولا مسئله منطقه‌ای ایران تقریبا بلا موضوع شده. حزب الله به اون وضعیت در اومده که اصلا منفعل شده. حماس که میبینیم چی شده، بشار اسد سقوط کرده، راه ورود اسلحه و هر نوع نفوذی از سوریه به لبنان و منطقه گرفته شده. در نتیجه تقریبا مسئله نفوذ ایران تو منطقه بلا موضوع شده. مسئله دیگه مسئله موشکی ایران هستش که به نظر من مسئله موشکی ایران بارها ایران گفته، یعنی جمهوری اسلامی گفته که ما بیش از 2000 کیلومتر نمیخوایم برد این موشکامون باشه و در این حال هم ترامپ مشخص کرده که دقیقاً به دنبال جلوگیری از موشک‌های بالستیک بین قاره‌ای هستش که ایران باید تولید نکنه. به نظر من ته قضیه میرسه به توافق هسته‌ای. آیا خامنه‌ای وارد مذاکره میشه؟ به نظر من تو این شرایط نه، وارد مذاکره نخواهد شد. اما اون چیزی که من مطمئن هستم در پس پرده در جریان رد و بدل کردن پیغام‌ها هست. هیچ بعید من نمیدونم که ترامپ در همین روزها بیاد بگه من فعلا این مسئله رو به حالت تعلیق در میارم تا مذاکره کنیم ببینیم آیا به توافق میرسیم یا نه. من هیچ اینو بعید نمیدونم. یک راهی باز کنه برای خامنه‌ای که از نظر پرستیژی و آبرو بتونه از حرفش برگرده. آیا به توافق خواهند رسید؟ به نظر من خیلی خیلی مشکل هست. چیزایی که ترامپ از یک توافق هسته‌ای میخواد که همونجور که در سال 2018 مطرح کرد و یک بار دیگه هم 2 مرتبه تو جریان کمپین‌های انتخاباتیش مطرح کردش، خیلی خیلی برای جمهوری اسلامی سنگینه و تقریبا برنامه هسته‌ای ایران رو میخواد با حالت سمبولیک در بیاره. من یه مثال مثلا میزنم براتون. ببینید بندهای غروب رو میگه باید از بین ببریم. یکی از بندهای غروب این هست که در سال 2030 هم ذخیره سازی اورانیوم که 300 کیلوگرم باشه طبق برجام باید برداشته بشه و هم میزان غنیسازی که 3.67% است. یعنی در سال 2030 هم مقدار ذخیره سازی هم مقدار غنیسازی محدودیتش برآورده میشه. خب ترامپ همچین چیزی رو اجازه نمیده و نخواهد گذاشت. آیا جمهوری اسلامی قانع میشه تا ابد در همین سطح باقی بمونه؟ خب این به نظر من جوابش منفیه. و یا مثلا بازدید از مراکز نظامی، اون چیزی که ترامپ نظامی مشکوک ترامپ روش اصرار داره، و یا همیشگی شدن پروتکل الحاقی، اینا مسائلی به نظر من راه توافق تقریبا بسته است، هرچند که من راه مذاکره رو بسته نمیبینم. به نظر من آقای فرزاد جمهوری اسلامی خودش رو برای 4 سال پرفشار آماده کرده و اگر حالا خواستید من در قسمت بعد توضیح میدم. 3 تا احتمال روبروی ما هستش که من خواهم گفتش جمهوری اسلامی چرا اینجوری فکر میکنه که این 4 سال رو میتونه طی. آقای رجبی، خود جزئیات مذاکره‌ای که آقای ترامپ مطرح میکنه چقدر فکر میکنید باعث شده که خامنه‌ای عقب نشینی بکنه؟ چون در ظاهر در اول اینطور به نظر میرسید که آقای ترامپ آماده است که با تهران چانه‌زنی بکنه، ولی وقتی وارد جزئیات شدن دیدن که به نظر میرسه که درخواستای او آنچنان حداکثری است که اصلا ماهیت جمهوری اسلامی رو زیر سوال میبره. آقای فرهزاد، 7 اکتبر جهان رو تغییر داد. جمهوری اسلامی نمیتونه به قبل از 7 اکتبر برگرده. تهدیداتی که بالقوه بوده برای جمهوری اسلامی بالفعل تبدیل شده. برعکس آقای ثالث که میگویند فکر میکنم که ترامپ بیش از هسته‌ای نیست، نه، من میگویم که او بسیار همه چیز براش مهمه، برای همینم حد اکثری بسته. شما دقت کنید 7 اکتبر و جریانات بعدش جهان رو به جنگ جهانی سوم نزدیک کرد. من اینجا با شناختی که از این گروه ها دارم، با شناختی که از جمهوری اسلامی دارم، مطمئنم جمهوری اسلامی بین 6 تا 1 سال اگر وقت داشته باشه در فضایی که مثلا فضای جنگ با اسرائیل و اون فضای آماده باشی نباشه، میتونه دوباره گروه ها رو در یک فضای دیگه، در یک جغرافیای دیگه سازماندهی بکنه. مطمئنم که جمهوری اسلامی اگر 1 سال وقت داشته باشه، اگر بخواد اون فشار زیاد نباشه بر اون، میتونه دوباره راههای تحریم رو پیدا بکنه. شما این رو عرض بکنم، آخرین چیز رو که دقت داشته باشید، ترامپ میداند که جمهوری اسلامی وقت میخواد، برای همین اون حد اکثری رو میگیره تا اون وقت رو حد بهش نده و جلوی اتفاقی که در 7 اکتبر افتاد رو بگیره. ممنونم از هر دو شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، و شهیر شهید ثالث، تحلیلگر مسائل ایران و
روابط بین الملل از کلگری با ما. وزارت خارجه بریتانیا به ایران اینترنشنال گفته این کشور نقشی در تأمین مالی شبکه نفوذ جمهوری اسلامی در کشورهای غربی نداشته. پارسی پیشتر در واکنش به گزارش شبکه 4 سوئد از عضویتش در شبکه نفوذ جمهوری اسلامی همکاریش رو با تهران انکار کرده و گفته بود به عنوان نماینده وزارت خارجه بریتانیا در طرح کارشناسان ایرانی حضور داشته. در گزارش شبکه تلویزیون 4 یکی از دو شبکه سراسری سوئد گفته شده بود روزبه پارسی رئیس بخش خاورمیانه مؤسسه امور بین‌الملل سوئد با شبکه‌ای از وزارت خارجه جمهوری اسلامی که هدفش تاثیرگذاری بر سیاست‌های کشورهای غربی بوده ارتباط داشته. بر اساس گزارش‌های ایران اینترنشنال وزارت خارجه ایران حلقه از تحلیلگران و محققان خارج از کشور رو به عنوان طرح کارشناسان ایران تشکیل داده تا از این را قدرت نرم و نفوذش رو در صحنه بین‌المللی بیشتر کنه. همکارم بزرگمهر شرف‌الدین سردبیر ارشد وبسایت و شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال با ماست از واشنگتن دی سی. بزرگمهر، قبلا خب یه گزارش مفصلی درباره این شبکه منتشر شده بود. الان این واکنشی که وزارت خارجه بریتانیا به ایران اینترنشنال داده چقدر تصویر رو برای ما روشن‌تر میکنه؟ درسته فرداد جان، بعد از گزارش ما که حدوداً بیش از یک سال پیش منتشر شد، شبکه 4 سوئد حدوداً 2 هفته پیش یک مقاله دیگه منتشر کرد. ما با این شبکه ایمیل ها رو به اشتراک گذاشته بودیم و خبرنگاران این شبکه مدت زیادی ایمیل ها رو بررسی کردن و اون شبکه نفوذ جمهوری اسلامی یا طرح کارشناسان ایران رو که ایران اینترنشنال افشا کرده بود، حضورش رو در سوئد دنبال کردن و توی این گزارش تحقیقی نشون دادن که روزبه پارسی یکی از اعضای این شبکه نفوذ ایران در سوئد بوده. آقای پارسی در دفاع و در توضیح نوع همکاری خودشون با این شبکه ایران گفتن که همکاریشون مورد حمایت انگلیس بوده و حتی دولت انگلیس هم مقداری از هزینه‌های حالا سفرها و هتل‌ها وقتی که اینها در جلسات این گروه شرکت می‌کردن و متقبل شده. آقای پارسی این توضیح دادن، اما ما از دولت انگلیس پرسیدیم که آیا این چنین چیزی صحت داره. دولت انگلیس به ما گفتش که هیچ هزینه‌ای رو برای طرح کارشناسان ایران و هیچ نهادی وابسته به اون متقبل نشده. چقدر این داستان رو پیچیده‌تر میکنه، به خصوص در سوئد که این گزارش هم منتشر شده، اینکه جمهوری اسلامی تا این اندازه بتونه نفوذ بکنه در فضای سیاسی و نقشی که میتونه بازی بکنه در کشورهای غربی، چقدر برای سوئد و شاید بزرگتر برای کشورهای غربی میتونه نگران کننده باشه؟ برای سوئد که بسیار نگران کننده بوده، یعنی از واکنش مقامات دولتی و نمایندگان مجلسشون که میبینیم خیلی باعث نگرانی شده. وزیر امور خارجه واکنش خیلی تندی نشون داد، گفتش که ما با مؤسسه امور بین الملل اندیشکده‌ای که آقای پارسی اونجا مشغول کار هستش تماس گرفتیم و ازشون خواستیم که یک تحقیقاتی شروع بکنن و به ما بگوین که آیا صحت این گزارش کانال 4 سوئد رو بررسی بکنن، که مؤسسه امور بین الملل سوئد هم بعدش اعلام کردش که این تحقیقات رو شروع کرده و این تحقیقات رو به یک نهاد بیرونی داده تا انجام بشه. همچنین ما دیدیم که عده‌ای از نمایندگان مجلس سوئد هم خواستار پیگیری این مسئله شده بودند. واسه همین میشه گفتش که در سوئد موج زیادی رو انداخته. میشه گفتش که حالا اگه اون به نتیجه بیانجامه شاید بقیه اعضا و بقیه کشورها هم تحقیقاتی رو شروع بکنن. ممنونم از تو. بزرگمهر شرف‌الدین، همکارم و سردبیر ارشد وبسایت و شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال از واشنگتن دی سی. حماس اعلام کرده آزادی گروه بعدی گروگان‌ها رو به حالت تعلیق درآورده. حماس با نشر بیانیه‌ای اسرائیل رو به نقض توافق آتش‌بس
متهم کرده. این خبر در حالی که دونالد ترامپ دیشب در مسیر سفرش به نیواورلینز برای تماشای مسابقه سوپربال گفت آمریکا به مالکیت و خرید نوار غزه متحده. رئیس جمهوری آمریکا همینطور گفته شاید بعضی کشورهای خاورمیانه در بازسازی این باریکه مشارکت کنند و وعده داد که برای فلسطینی‌ها شرایط زندگی بهتری فراهم میشه. همزمان بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل طرح ترامپ رو انقلابی و خلاقانه توصیف کرده و به گزارش جروسلم پست آقای نتانیاهو در دیدار با اعضای کنگره آمریکا تلاش کرده حمایت قانونگذاران برای اجرای این طرح رو هم جلب کنه. آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، همین دیشب هم که آقای ترامپ در هواپیما در حین سفر برای رفتن به بازی سوپربال داشت صحبت میکرد، گفت همین الان هم دیگه کلافه شده و نمیدونه چقدر دیگه میتونه تحمل بکنه. حالا در منطقه داریم میشنویم که حماس آزادی گروگانها رو متوقف کرده. بله، این داستان بعد از این اتفاق افتاد که حماس 3 تا از گروگانهای اسرائیلی رو آزاد کرد. من نمیدونم اتاق فرمان عکساشونو داره که نشون بده یا نه، ولی اگر قبل و بعد این افراد عکساشونو بذاری کنار، قبل از اینکه بخواهند توسط نیروهای حماس به گروگان گرفته بشوند و بعد از اینکه آزاد شدن، بعضیشون نصف وزن بدنشون رو از دست دادن. واضحا اون چیزی که آقای ترامپ هم گفت این عکسایی که از این گروگان ها منتشر شده یادآور آشویتسه، یادآور همون مسئله هولوکاسته که چگونه با این افراد رفتار کردن. بعضی از این گروگان ها گفتن که برای مدت ها در تونل های بسیار تنگ و باریکی نگهداری شدن که اینقدر این تونل ها کوچک بوده از لحاظ قیاس که هیچ وقت نمیتونستن سر پا بیستن، همیشه باید خمیده راه میرفتن و همین شرایط باعث شده است که آقای ترامپ به شدت شاکی بشود و گفت دیروز در مصاحبه‌ای که داشت در هواپیمای ایرفورس وان با خبرنگاران، گفت نمیدونه تا کی میتواند تحمل بکنه همچین مسئله‌ای رو. الان میبینیم حماس کلاً زده است زیرش و گفته است که حالا اسرائیل مقصر این است، اونها اسرائیل رو مقصر دونستن در مورد اینکه چرا توافق اجرا نمیشود. در طول 24 ساعت گذشته اینقدر اخبار مختلف در مورد داستان اسرائیل و غزه و کلی داستان‌های دیگر اتفاق افتاده است. همونجور که قبلا هم گفتم، قطار ترامپ بسیار سریع حرکت می‌کند و لایو به لایو انقدر اتفاقات مختلف می‌افتد که همشون رو نمیشه کاور کرد. داستانی که الان در مورد غزه هست این است که آقای ترامپ دیشب هم در مصاحبهش با برت بر از شبکه فاکس نیوز تکرار کرد، گفت این پروژه هر ایده‌ای که ایشون دارد در مورد اینکه مردم غزه را از اونجا ببرد بیرون و بعد شروع به ساخت و ساز بکند در اونجا. ازش برت بر پرسید آیا فلسطینی‌ها بعدش میتونن برگردن؟ آقای ترامپ گفت خیر. بعضی از مطبوعات جریان اصلی به شدت به دنبال اینن که بخوان از این ایده آقای ترامپ سر در بیارن یا جزئیاتش رو و تحت فشار بذارن رئیس جمهوری آمریکا رو. واضحا این هنوز یک ایده هست، این طرحی نیست که مدون باشد. از اونجایی هم میشه فهمید که خود کاخ سفید هم شوکه شدن. حتی خانم کارولاین لیویت سخنگوی کاخ سفید یک سری چیزهایی گفت در مورد این طرح غزه که در تناقض است با صحبت‌های آقای ترامپ. مثلا خانم لیویت گفته بود برمیگردن فلسطینی‌ها. آقای ترامپ دیشب گفت نمیتونن برگردن. گفت اصلا این داستان که الان شما اونجا کاملا یک منطقه مخروبه است، با خاک یکسان شده است، باید اونجا رو کوبید، از اول دوباره نو ساخت. آقای استیو ویتکاف هم که نماینده ایشون هست در امور خاورمیانه، ایشون هم یک در کار املاک و مستقلات بوده و کسی بوده است که ساخت و سازهای زیادی انجام داده است. ایشون هم این داستان رو تکرار کرد و ترامپ گفت با کشورهای دیگه مثل عربستان، اردن و مصر کار خواهد کرد. ایشون گفت فکر می‌کند این بعضی از این کشورها شاید بتوانند مشارکت کنند در طرح ایشون. و بعد هم یک جمله‌ای گفت، اون چیزی که حالا من به انگلیسی متوجه شدم این است که ایشون گفت I'm gonna own it، من این مسئولیت این طرح رو قبول خواهم کرد. ولی مطبوعات جریان لیبرال از این جمله ایشون اینجوری استنباط کردن که ایشون میخواهد مالکیت این نوار غزه رو داشته باشد. واضحا همچین چیزی رو آقای ترامپ نگفت، گفت مسئولیتش رو میپذیرد. در دنیا هنوز واکنش‌ها به این داستان ادامه دارد. به نظر میاد روس‌ها در این زمینه خیلی محتاط هستند. مثلا دیمیتری پسکوف
سخنگوی کرملین وقتی ازش پرسیدن دیروز در مورد طرح غزه، ایشون گفت هنوز احتیاج داره که جزئیات بیشتری در این زمینه بشنود. ایشون گفت نقطه کلیدی در اون نزدیک 1.2 میلیون فلسطینی هستن که اونجا زندگی میکنن. باید دید چه جزئیات بیشتری رو ترامپ منتشر خواهد کرد. در آلمان در حالی که داره انتخابات قرار است برگزار بشه و آلمان خودش برای انتخابات آماده میکنه، در یکی از مناظرات تلویزیونی آقای اولاف شولز صدر اعظم آلمان داشت با مناظره میکرد. این طرح ترامپ برای اینکه بخواهد فلسطینی رو از غزه خارج کنن رو یک رسوایی خوند و به نوعی هم اون کس دیگری هم که در مناظره با ایشون شرکت کرده تا حدودی کمتر از این، ولی همین حرف رو در واقع تکرار کرد. ولی واضحاً این داستان هنوز یک ایده هست. ترامپ فعلا قرار است روز سه‌شنبه با پادشاه اردن دیدار داشته باشد و جزئیات این طرح رو پیش ببرد. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. مهرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از استانبول به ما پیوسته. آقای فرهمند، با این توقف آزاد کردن گروگان‌ها چقدر به نظرتون روی زمین شرایط پیچیده خواهد شد؟ خب به نظر میرسه که در سمت اسرائیلی مشکلی که وجود داره این هستش که آقای نتانیاهو اگه بخواد مراحل آتش‌بس رو همچنان پیش ببره، با خطر از دست دادن متحدانش یا مؤتلفانش روبرو خواهد شد که بخش دیگری از کسانی که باهاش در دولت ائتلافی شرکت دارند تهدید کردند که اگر بخواد این آتش‌بس ادامه پیدا بکنه و اگر دوباره حمله به حماس در غزه از سر گرفته نشه، از دولت خارج خواهند شد و خروج اونها از دولت به معنای سقوط دولت آقای نتانیاهو و انتخابات دوباره خواهد بود و این مطلوب آقای نتانیاهو نیست. و حماس هم با علم به این موضوع، به علم فشاری که روی آقای نتانیاهو هست، اومده و موضوع اینکه اسرائیل به وعده‌هاش کامل عمل نکرده پیش کشیده. اینکه قرار بوده که کمک‌هایی که داره میاد کمتر از اون حدی است که اسرائیل تعهد داده، یا اینکه اسرائیل هنوز اجازه نداده که ساکنان غزه از جنوب به شمال این باریکه برگردند و همچنین مسائل مربوط به تبادل زندانیان اسرائیلی با زندانیان فلسطینی با گروگان‌های اسرائیلی. و در این وضعیت به نظر میرسه که این پیچیدگی از اینجا ناشی میشه. اما آمریکا به طور مشخص نشون داده که جدیه برای اینکه این آتش‌بس پایدار بمونه و همه میخوان که این آتش‌بس پایدار بمونه. در نتیجه به نظر نمیرسه که با این ایرادگیری هایی که از طرف حماس هست و یا این مشکلاتی که وسط رخ داده، این آتش‌بس بخواد که ناکام بمونه و دوباره درگیری از سر گرفته بشه. این حرفای آقای ترامپ در مورد اینکه ساکنان غزه رو بیرون بکنیم و اونجا رو آباد بکنیم و شرایط متفاوتی به وجود بیاریم، اول خیلی جدی گرفته نشد، ولی به نظر میسه که او همچنان روی موضع خودش هست و داره بیشتر هم در این باره حرف میزنه. حالا آقای نتانیاهو هم یک مصاحبه با یک شبکه آمریکایی کرده و در فحوای کلام او اینطور به نظر میرسه که مقصودش این هستش که میتونن فلسطینی‌ها موقتا برن بیرون و بازگردن. چقدر الان این طرح به نظرتون دست کم چند روز بعد از اظهارات اولیه آقای ترامپ پخته تر به نظر میاد؟ هنوز به نظر نمیرسه که این طرح عملی باشه. مثلا اینکه حتی اسکان موقت فلسطینیان در خارج از سرزمین‌های فلسطینی هم میزبانی نخواهد داشت. یعنی مصر و اردن به نظر نمیرسه که بخوان حتی به شکل موقت میزبان فلسطینی‌ها باشن. اونها با پیامدهای تاریخی این موضوع، با پیامدهایی که مسائلی که برای کشورشون ممکنه ایجاد بکنه روبرو هستند و یک نوع در واقع ننگی رو برای خودشون خواهند خرید که فکر نمی‌کنم نه ملک عبدالله و نه آقای سیسی آمادگی پذیرش چنین ننگی رو در برابر جامعه عربی و اسلامی داشته باشند. هنوز این مقدار زیادی برمیگرده به اینکه اساساً هیچ طرح عملی فعلا به نظر نمیرسه برای غزه وجود داشته باشه. یعنی این معما که غزه را چیکار میخوان بکنن، چگونه قراره که این همه ویرانی بازسازی بشه، ویرانی‌هایی که مشخصه فقط خاک برداریش مدت‌های مدیدی به طول خواهد انجامید و در این مدت مدید این جمعیت بزرگ نیاز به اسکان دارند.
و بعد چه کسی میخواد اونجا رو اداره بکنه؟ این بازسازی زیر نظر چه کسی میخواد انجام بگیره؟ اینها معماهایی ایجاد کرده که فعلا به نظر میرسه کسی نمیتونه اینو حل کنه. آقای ترامپ نوع در واقع پیشنهادش یک چیزی است مانند اینکه کلا صورت مسئله رو پاک بکنه، ولی به نظر میرسه بیش از آن یک انگیزه های دیگری هم برای حرف آقای ترامپ پیش کشیده شده. یکیش موضوعی است که بیشتر هم اینجا در برنامه طرح شده، در این باره که مقایسه با زمانی که امارات و بحرین اومدن و پیمان ابراهیم پیوستند و اونها به فلسطینیان گفتن اگر ما پیوسته بودیم به پیمان ابراهیم، نتانیاهو میومد بخش شرقی کرانه باختری رو هم میگرفت، چرا که آقای نتانیاهو این تهدید رو کرده بود و ما اومدیم به این پیمان پیوستیم و دیگه نتانیاهو این کار رو نخواهد کرد. حالا هم برای اینکه عربستان رو بکشونن به پیمان ابراهیم این موضوع رو طرح شده و همچنین مسئله اسکان اینها در عربستان، چون به طور مشخص از عربستان نام برده شده. این موضوعاتی است که انگیزه‌ای که پشتش خونده میشه از جانب برخی از ناظران هستش که در همه این حرفا برای اینکه عربستان رو بکشونن بیاد و بهانه‌ای برای عربستان ایجاد کنن که پیمان ابراهیم بپیونده، بعد بیاد منتش رو سر فلسطینیا بذاره بگه که اگر من نپیوسته بودم الان ترامپ اومده بود هم سرزمین شما رو صاحب شده بود، هم که شما رو از اونجا بیرون کرده بود و نمیذاشت برگردید. این هست. یک نکته دیگه هم که هستش، دیدگاه دیگری هم مطرح میشه و اون همین که آقای ترامپ از سوی اومده این موضوع رو، مسئله این که فلسطینی‌ها رو از غزه بیرون بکنه رو مطرح کرده و از طرف دیگه هم اون کاری که آقای بایدن برای آقای نتانیاهو نکرد رو انجام داده و اون هم دادن بمب‌های سنگرشکن به اسرائیل که آقای ترامپ عملی کرد. ولی در مقابلش آنچه که از اسرائیل خواسته، فشاری که به آقای نتانیاهو آورده اینه که برگرده و تیمش رو بفرسته قطر برای ادامه مذاکرات و به هیچ وجه نگذاره که این آتش‌بس نقض بشه. و این فشار آقای ترامپ روی نتانیاهو برای جلوگیری از نقض آتش‌بس و برای جلوگیری از در واقع از توقف آتش‌بس یا برباد رفتن آتش‌بس زیر این گرد و خاک خبری که پیشنهاد آقای ترامپ ایجاد کرد گم شد. ولی کارکرد خودش رو داشت و آقای نتانیاهو وقتی از آمریکا برگشت رفتش که دوباره این در واقع مذاکرات آتش‌بس رو برای فاز دوم و سومش ادامه بده. ممنونم از شما. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول. در این روزهای گذشته خیلی از مخاطبان ایران اینترنشنال با ارسال پیام‌های متعدد از افزایش مشکلات معیشتی در ایران همزمان با سالگرد انقلاب 57 انتقاد کردند و جمهوری اسلامی را مسبب بروز این وضعیت خوندند. در پایان برنامه امروز هم آواز یکی از شهروندان در یک ایستگاه مترو در تهران در ارتباط با شرایط فعلی ایران رو پخش می‌کنیم. این ویدیو در شبکه‌های اجتماعی با استقبال زیادی همراه شده. ممنونم که بیننده برنامه 24 امشب بودید. یا بنویسیم مثل مشت مثل دست تو کتاب تاریخ فردا، یا بنویسیم ما هنوز زنده ایم زیر بار غم‌ها و دردا، یا بنویسیم روزگار خاطر امیده اما خوب میدونیم شب تار آخر سفیده، جنگ و قهر و تحریم و ستم این جهان پرسته بین خودمون